توی این سوال یه مخزن تحت فشار داده شده که این تانک یا مخزن تحت فشار 5 مگاپاسکال قرار داره از داخل و قطر خارجی مخزن 250 میلیمتر هست و ضخامت اون 8 میلیمتر و ضمناً این مخزن به جز فشار داخلی از نقطه ساپورت یا تکیهگاه B تحت نیروی افقی P برابر 40 کیلونیوتن هم قرار گرفته. حالا سوال میخواد که تنش عمودی و برشی ماکسیموم رو برای المان K، برای نقطه K مشخص بکنیم. خب اول بریم سراغ فشار داخلی. فشار داخلی باعث میشه که در نقطه K یا در المان K دو نوع تنش طولی و محیطی ایجاد بشه. پس من اگر المان K رو استخراج بکنم، المان K یک تنش به این شکل پیدا میکنه، تنش در اصل محیطی، اسمشو میذارم سیگما 1، و یک تنش طولی هم پیدا میکنه به اسم سیگما 2. مقدار سیگما 1 و سیگما 2 رو پیدا بکنیم. سیگما 1 تنش محیطی است، از رابطه پی آرتیوم میشه مقدار تنشش رو پیدا کرد. قبل از اون برم راجع به آر یه بحث بکنیم. شعاع خارجی به خاطر اینکه قطر خارجی هست 250، پس شعاع خارجی هست 125 و شعاع داخلی هم میشه 125 منهای 8 میلیمتر. ضخامت رو داریم 8 میلیمتر که مساوی میشه با 117 میلیمتر. پس شعاع خارج و شعاع داخل رو مشخص کردم. حالا بریم سراغ تنش. تنش میشه سیگما برابر با پی فشار داخلی که از 5 مگاپاسکال، 5 ضرب در 10 به توان 6، شعاع داخلی که هست 117 میلیمتر تقسیم بر ضخامت که هست 8 میلیمتر. خب مقدار سیگما 1 یا تنش محیطی رو به این وسیله میشه پیدا کرد که میشه 73 ممیز 125 مگاپاسکال. سیگما 2 از رابطه پی آر به 2T به دست میاد. خب مشخصه که میتونیم همین سیگما 1 رو تقسیم بر 2 بکنیم دیگه، فقط یه 2 توی مخرجش اضافه تر داره، پس میشه 73 ممیز 125 دوم که میشه 36 ممیز 56 صدم مگاپاسکال. این سیگما 1 و سیگما 2. اما بریم سراغ نیروی پی. نیروی پی در راستای خودش میاد وسط مخزن و بعد وقتی که قرار نیرو رو منتقلش بکنیم به سطح مقطعی که المان اونجا هست، این نیروی پی ایجاد یک گشت آور میکنه. یعنی من اگر این سطح مقطعی که المان کا هست رو بکشمش، سطح مقطع رو اینجا ترسیمش بکنیم، سطح مقطعی که المان کا هست اونجا، این سطح مقطع فرض کنیم که تانک باشه، المان کا لبش اینجا هست و نیروی پی که وارد میشه باعث میشه که یک گشتاور خمشی به این شکل وارد بشه و میبینیم که المان کا روی تار خنثی قرار میگیره. پس نیروی پی که ایجاد گشتاور خمشی میکنه به خاطر خمشش با المان کا کاری انجام نمیده و المان کا روی تار خنثی خمش قرار داره. اما خود نیروی پی اینجا هست و باعث بارگذاری ارضی میشه. پس نیروی پی رو داریم. برای که نیروی پی رو تنشش رو که تنش برشی هست روی لبه المان کا پیدا بکنیم، لازمه که از رابطه تاو مساوی وی کیو به آی تی استفاده بکنیم. پس نیروی پی ایجاد خمش میکنه اما خمشش با المان کا کاری نداره، ولی نیروی پی ایجاد برش یا بارگذاری ارضی میکنه که باعث این مقدار حساب بشه. در اصل المان پی نیروی پی لبه المان رو به پایین میبره، یعنی به این شکل نیروی پی برش ایجاد میکنه روی المان ما. پس ما اینجا روی المان به این شکل یه دونه تنش برشی هم خواهیم داشت که مقدار تنش رو اسمگذاری میکنیم تاو. حالا مقدار تاو رو بایستی حساب بکنیم. تاو برابر با وی کیو به آی تی.
خب برای کیو چه کار بکنیم؟ برای کیو خب اگر من این سطح مقطع رو ببرم لازمه که کیوی این سطح مقطع هاشور خورده رو پیدا بکنم. خب برای محاسبه کیو ما بایستی کیوی نیم دایره هاشور خورده رو پیدا بکنیم. خب کیوی یک نیم دایره هاشور خورده به این شکل چجوری حساب میشه؟ میتونیم بگیم کیوی نیم دایره بزرگتر رو حساب میکنیم، یعنی آر آوت رو، و منهای کیوی نیم دایره کوچیکتر که آر آیه میکنیم. خود مقدار کیو چقدر هست؟ کیو هست آ ضرب در وای بار. خب برای یه دونه نیم دایره مساحتش میشه پی آر دو دوم ضرب در وای بار. وای بار فاصله مرکز سطح تا این لبه برای یک نیم دایره این فاصله هست 4 آر تقسیم بر 3 پی. پس ضرب در وای بارش که میشه 4 آر تقسیم بر 3 پی. خب مقدار رو اگر ساده بکنیم پی ها با هم ساده میشه، این 4 هم با 2 ساده میشه 2/3 آر 3. پس من کیوی کل رو اگر بخوام پیدا بکنم میشه کیوی این نیم دایره که میشه 4/3 میشه 2/3 آر آوت به توان 3 منهای خب کیوی نیم دایره دوم منهای 2/3 آر آی به توان 3. پس من 2/3 رو فاکتور گرفتم. اینجوری میتونیم کیو رو پیدا بکنیم. 2/3 آر آوت بوده 125 به توان 3 منهای آر آی که هست 117 به توان 3. ضرب در 10 به توان منهای 9 هم میگذارم برای اینکه تبدیل بشه به واحد متر به توان 3. مقدارش میشه 2/34 ضرب در 10 به توان منهای 4. خب مومان اینرسی رو هم حساب کنیم که بعدا توی رابطه وی کیوب آیتی که میخوایم حساب کنیم مقادیر رو فقط جایگذاری کنیم. آی مومان اینرسی. خب مومان اینرسی دایره چی هست؟ 1/4 پی آر 4. خب برای دایره کل می نویسم 1/4 پی آر آوت به توان 4 یعنی 125 به توان 4 منهای آر آی به توان 4 یعنی 117 به توان 4. 10 به توان منهای 12 هم میذارم که تبدیل بشه به متر به توان 4. مقدار آی رو اگر حساب کنیم میشه 4/46 ضرب در 10 به توان منهای 5. خب حالا میتونیم مقدار تau رو توی رابطه تau مساوی با وی کیوب آیتی جایگذاری کنیم. تau چقدر میشه؟ تau برابر با وی نیرو چقدر بوده؟ توی صورت سوال ببینیم نیروی پی رو داشتیم چقدر؟ 40 کیلو نیوتن. پس نیروی پی تau برابر با 40 نیرو. کیو رو داریم مقدارش رو 2/34 هست. 2/34 10 به توان منهای 4 تقسیم بر آی به عنوان اینرسی 4/46 ضرب در 10 به توان منهای 5 ضرب در تی. تی چقدر هست؟ خب دو تا خط برش داریم دیگه، دو تا 8 میلیمتر میشه 16 میلیمتر. پس ضرب در 16 10 به توان منهای 3 که مقدار این تنش برشی میشه 13.1 مگا پاسکال. خب حالا ببینیم چی داریم. ما الان اینجا یک المان داریم که تنش سیگما 1 اون هست 73 و 125. تنش سیگما 2 اون هست 36 و 56 و یک تنش برشی هم داره که مقدارش هست 13.1. پس من روی المان مشخص بکنم مقادیر تنش رو. یه تنش در این جهت داریم به مقدار 73/125. یه تنش عمودی داریم به مقدار 36/56 و یک تنش برشی هم داریم به مقدار 13/1. خب حالا میخوایم برای این المان بریم تنش برشی ماکس و تنش عمودی ماکسیموم رو حساب کنیم. خب اول سیگمای اوریج رو حساب میکنم. سیگمای اوریج میشه سیگمای x به اضافه سیگمای y دوم. سیگمای x رو داریم 73 و 125. سیگمای y رو داریم 36 و 56 تقسیم بر 2. سیگمای اوریجمون میشه 54/84 مگاپاسکال. شعاع دایره مو رو حساب بکنم. R هست رادیکال
سیگمای x منهای سیگمای y دوم به توان 2 به اضافه تau xy به توان 2. خب پس میشه رادیکال سیگمای x رو داریم 73/125، سیگمای y رو داریم 36/56 تقسیم بر 2 به توان 2 به اضافه تau رو هم داریم 13.1 به توان 2. خب مقدار شعاع دایره مور یا تau رو محاسبه بکنیم میشه 22/49. خب اگر من بخوام روی دایره مور در نظر بگیرم این محل این تنش ها رو، دایره مور به این شکل خواهد بود. یعنی یک دایره داریم اینجا که نقطه مرکزش رو داریم 54 و 84. قاعدتا یه دایره دیگه هم اینجا خواهیم داشت و یه دایره بزرگتر هم اینجا. خب سیگمای ماکس اینجا هست. سیگمای ماکس این نقطه هست که از روی سیگمای اوریج به اضافه شعاع دایره مور به دست میاد. سیگمای اوریجمون بود 54 و 84، شعاع هم بود 22/49 که مقدار ماکسیموم تنش عمودی میشه 77/33. اما تau ماکس که میشه شعاع دایره مور بزرگتر میشه نصف سیگمای ماکس در از سیگمای ماکس منهای سیگمای مین که سیگمای مین 0 هست تقسیم بر 2. سیگمای مین 0 هست، سیگمای ماکس رو داریم، سیگمای ماکس هست 77/33، سیگمای مین رو داریم 0 تقسیم بر 2. مقدار تنش برشی ماکس میشه 38.7 مگا پاسکال.